سلام و عرض احترام بر شما بینندگان نهایت عزیز و ارجمند. امیدوارم در هر کجا که هستین از گزند روزگار در امان باشید و تشکر میکنم از حمایت شما در صفحات مجازی که شما همیشه تشویق کردین، شما همیشه مرا حمایت کردین و شما همیشه کارهایی را که ما بر شما پیشکش کردیم به سهم دیگه هم نوان و هموطنان خود رساندین و ازتان صمیمانه قدردانی و تشکری میکنم. ما در بخشای قبلی بر شما گفتیم که در دنمارک افغانای ما از ویژگی خاصی برخوردار هستند. به این معنا که در پای کار و درس و تحصیل اینا وطن فراموش نکردن، مردم فراموش نکردن، جنگ فراموش نکردن و دست از حمایت از همکاری بر نداشتن. همانطوری که سعدی بزرگ گفته در عضو به درد آورد روزگار دیگر روزگار نماند قرار. بله، به می ترتیب افغانای ما که در دنمارک هستن اینا به این معنا نیستن که تنها در فکر خود باشن و خانه و وطن و مردم فراموش کنن. هر کدام از افغانای ما در بخش‌های مختلف امکاناتی که دارن، استعدادی که دارن، تجربه‌ای که دارن از او استفاده بسیار خوب کردن. به این معنا که اگر اینا میفهمن که در یک بخش خودشان، فکرشان، نظرشان کارآگاه است، اونا را با دیگران شریک ساختن، اتحادیه ساختن، انجمن‌ها ساختن و گام‌های بسیار وسیع‌تر و بزرگتر برداشتن. به می ترتیب یکی از بهترین انجمن‌هایی که در دنمارک است و در اروپا فعالیت داره به نام انجمن حقوقدانان افغان در اروپا و مدیریتش در دنمارک است که جناب محترم عبدالواحد سادات در ازشان است و اینا تشکیلات بسیار خوب و منظم دارن در همه عرصه، در همه موضوعات افغانستان و قضای افغانستان، هم در داخل افغانستان هم در بیرون افغانستان، و خصوص در بخش مهاجرین ذی دخل بودن و به شکل قانونی، به شکل منطقی و مشروع از حقوق مردم، وطن و هم نوان ما دفاع کردن و مشروعیت قانونی دادن و حتی صدای مردم ما را به گوش ملل متحد رساندن. برنامه بسیار خوب داره. شما قبلا هم شاید بخشایش بودین که اینا با سرمنشی ملل متحد نامه ها میفرستن، اینا با مسئولین مستقیم در ارتباط هستن و اعضای انجمن تشکیل شده از همه کادرهای مسلکی حقوقی در بیرون کشور. یعنی حرفی که اینا میگن، برنامه‌ای که اینا دایر میکنن و نامه‌هایی که ارسال میکنن جنبه حقوقی قانونی هم دارن. این انجمن فعالیت بسیار بسیار زیاد داره. یکی از بخش‌هایی که شما دیدین که با نماینده ملل متحد در دنمارک دعوت کرده بودن و مشخص پیام‌ها، نامه‌ها را با اونا سپردن که شما در بخش مردم ما به مسئولیت نباشه. اونا هم توجه کردن، نامه‌ها را گرفتن، جمع کردن، بردن و نتیجهش شما در بخش اول دیدین. در ضمن جا داره که از سایر انجمن‌های اتحادیه افراد اشخاصی که به طور حمایت میکنن انجمن حقوقدانان و یا سایر انجمن‌ها را میتونیم بگیم سپاسگزاری میکنیم. به این معنا وقتی که جلسه دایر میشه، وقتی که محفل برگزار میشه، خود حضورشان یک نوع حمایت است. به این معنا که ما وقتی که در بیرون کشور هستیم، به این معنا نه که ما تنها در فکر خود هستیم، وطن و درد مشترک داریم. همه به نوع به این مجلس اشتراک کردن و آنهایی که دور بودن پیام فرستادن که شما پیام‌ها را شنیدیم، هم تصویری هم نامه شنیدین. در این بخشی از برنامه خود آن از انجمن‌هایی که نزدیک بودن و توانستن در این برنامه سهم بگیرن گفته‌های داشتن، پیام‌های داشتن مستقیم به ملل متحد و مسئولش در بخش افغانستان که ایره با شما میخوایم شریک بسازیم. و صدای شما هموطنان عزیز است که از طریق همه هموطنانتان که در بیرون کشور است به گوش ملل متحد رسانده شده. بخش‌های شکلی برنامه بر شما پیشکش میکنیم. اگر باقی میمانه در برنامه بعدی پیشکش میکنیم و سپاسگزاری میکنیم از انجمن حقوقدانان افغان در اروپا که توانستن چنین برنامه‌ای را تأسیس کنند که صدای مردم ما به گوش ملل متحد برسد.
ما میریم از بخش صحبتایی که انجمن‌ها نهادها در نشستی که به ابتکار انجمن حقوقدانان افغان در دنمارک در شهر کوپن هاگن برگزار شده بود با هم یک جا بشنویم و ببینیم. در هر کجایی که هستین از گزنده روزگار در امان باشید. لطفاً تا آخری برنامه با ما باشید. Ladies and gentlemen, friends, thank you for inviting me to your event today. I am really honored by being invited to be your guest, and you have come from different parts of Europe, and I really appreciate having had the opportunity to spend time with you. And I've listened very carefully to everything that you have said. با تمام دوستانی که جمع شدن و همه اینا تشویش دارن از وطنشان، از وطن به خون چکیده افغانستان. دیگر پیش از همه من میخوایم که من حیث میزبان، من حیث که سادا صاحب باعث کوربه گفتن، ما حضور محترم ریچارد تا خیر مقدم بگویم در دنمارک. خب در خلال صحبت‌های سادا صاحب که صحبت بسیار جامع، بسیار مؤثر و بسیار کارا بوده که من فکر میکنم که تمام موضوعات حل شد و مخصوصا در رابطه با موضوعات حقوقی که ما میخواستیم که در اینجا یک تعداد پیشنهادات خود داشته باشیم، همه به صورت بسیار روان، به صورت بسیار خوب ارائه گردید. خب من صرف در دو موضوع میخوایم تماس بگیرم. اگرچه قبلا شورای افغانای مقیم دنمارک نظریات خود تقدیم کرده به زبان انگلیسی، نظر سادا صاحب هستن، اونا برای آقای بنت ارائه داشتن، اما من میخوایم که در دو مورد تاکید داشته باشم. یکی که همانطور که سادا صاحب گفتن یک کشوری که بدون قانون اساسی باشه، به نظر من این کشور بدون هویت است. چرا ساختار یک کشور قانون اساسی است. در قانون اساسی مردم خود میافند، ملت خود میافند که من چی حقوق دارم و چی واجب دارم. حقوق ملت در اونجا درج هستند، حق کار هستند، حق زیست انسانی هستند، حقوق طبیعی انسان هستند، دیگر حق تعلیم و تربیه هستند. این حقوق است که حقوق اساسی هر فرد افغان است و هر تمام مردم که در کشور زندگی میکنند. و ما که میبینیم که در طالبان اصلا به این حقوق توجه ندارند، هیچ وجود ندارد. هر موضوعی را که از پیشان خواسته میشه او را حواله میتن به چوکات شریعت. چوکات شریعتی که اصلا مفهوم نداره، اصلا مبهم است، اصلا نمیشناسیم که شریعت چی است. برای توجه گپای خود اینا فقط یک چیز مفهوم را پیشنهاد میکنن که در چوکات شریعت است، در حالی که او معلوم نیست. اگر ما قانون اساسی داشته باشیم، ما هر کدام ما میفهمیم که من در این کشور کدام صلاحیت ها را دارم، کدام حقوق را دارم و کدام مکلفیت ها را دارم. خب در این مورد زیاد من صحبت نمی کنم، چرا بحث های دیگه هم هست که در قانون اساسی باید موضوع حکومت باشد. حکومت مشروعیت خودش تو به وجود آورده که باید در قانون اساسی وجود داشته باشد و صلاحیت ها و مکلفیت های حکومت در مقابل مردم بالکل واضح باشد. همچنان مهمترین چیزی که یک فصل دیگه به نام قضا سکر میشه. سیستم قضایی باید روشن باشد. قضا
میتونه که قانونیت تطبیق کنه در یک کشور بر اساس اصل و پرنسیپ جهانی که هست که اصل مشروعیت جرم و جزا باید یعنی در قانون توجیه شده واضح شده باشه که جرم چی هست و جزای چی رقم تطبیق میشه. باید ما قانون جزایی داشته باشیم و این وجود نداره در افغانستان. و مطلب دیگه است که باید ما شورایی داشته باشیم، نماینده‌ای باشه که اینا بتوانن زبان مردم باشن، زبان ملت باشن و در پالوی حکومت اینا بتوانن که قوانین را که مردم میخواهند اون قوانین را ایجاد کنن و مورد تطبیق قرار بدن. خب مطالب زیاد است در این مورد، من نمیخوایم که زیاد تماس بگیرم و زیاد وقت بگیرم، اما یک مطلب دیگه که قابل یادآوری است عبارت از این است که فعلا در افغانستان ترور یک گسترش قوی دارد، روز به روز وسیع شده میره، روز به روز یک گسترش پیدا میکنه. من این را از دو مورد برای شما میگم. یکی که چند وقت پیش وزیر تعلیم و تربیت یعنی وزیر معارف افغانستان اعلان کرد که ما در هر ولسوالی که در افغانستان هست ما مدارس را در ایجاد میکنیم، 2 یا 3 مدرسه را در ایجاد میکنیم. این مدرسه ها با مفهوم از است که کسایی را اینا تربیت کنند مثل همین طالبای امروزی که در افغانستان هستند. اینا فقط چی میخوانند در این مدرسه؟ صرف مسائل قرآن میخوانند و دیگه چیز نمیشناسند. علوم دیگه در اینا ارتباط نمیگیرند، صرف چیز را میخوانند که چی باشه، علوم یا قرآن میخوانند، حدیث میخوانند، تفسیر میخوانند، دیگه یه فرق نمیفهمند و در اوجه از قرآن شریف هم گپایی را میگیرند که اونا واقعا اینا رو به طرف جنگ و وحشت سوق میده. فرضاً میگن که اسلام مسلمان دیگه است و کافر دیگه است، تفکیک دارد. مسلمان باید در مقابل کافر جنگ کنه یا کافر مشرک یا اینا را از بین ببرن و یا ایست که اونا را تابع خود بسازن و از اونا جزیه بگیرن. یعنی یک اختلاف شدید از مدرسه اینا میگیرن در مقابل کفار. کفار کسی که مسلمان نیست کافر است، بعد دینی که باشه. حتی اینا یک ملاحظه دیگه هم دارن که اگر مسلمان رقم خودشان نمی باشه او را کافر خطاب میکنن. و ما میبینیم که همین کشتار پلان شده‌ای که برادران هزاره ما در این چند وقت داد سابق به وجود آمده، همین خودش ناشی از این نمی عقیده است که اونا نمیخواهند غیر از مسلمانایی که به تیپ خودشان باشد دیگه کسی نمیخواهند. و خطر دیگه است که چند وقت بیشتر طالبا جشن 1 سالگی خود گرفتن و در اینجا یک رژیم سیاسی را برای انداختن. شاید دوستا دیده باشند در این رژیم خب خواهد تیر شدن. یک نیروی آمدن به نام گروپ استشهادی. این به این معنی است که اینا میخواهند شهادت هم میخواهند، یعنی
در راه اسلام جنگ کنند یا شهید شوند یا غازی شوند. اگر شهید میشن اینا زیادتر به این تمایل دارند که شهید شوند و در بهشت برند و در اونجا عیش و دوش داشته باشند. این دو مطلبی که ما میبینم همین خودش میتونه که بنیادگرایی را میتونه که تروریسم در افغانستان بسیار زیاد رشد بده و مخصوصا که هم القاعده در افغانستان وجود داره، هم داعش وجود داره، هم ولایت خراسان، این کلش وجود داره و کسی مانع از آن شدن نمیتونه. من فکر میکنم فعلا اینا عملیاتشان در داخل افغانستان است و ما زهر عزیز مفکوره را میچشیم و قربانی داده میدیم و در مدت بسیار کمی بعد از این و اینا طوری میشد که برای جهان یک منظره خلق میکنن. اما طوری که در امریکا منظره خلق کردن، در فرانسه خلق کردن، در ایتالیا و در حتی انگلستان در سابق و میگه تکرار میشه. یعنی اگر جلو از گرفته نشه، اگر توجه نشه و میگه اینا روز به روز رشد میکنند و یک منزله جهانی میخواد شده. دیگر من فکر میکنم که وقت ما خلاص است، وقت دیگر رو نمیگیرم. از توجهتان تشکر. از آقای ریچارد تشکر میکنیم، ممنون هستیم که به گپای ما گوش میکنند و ما توقع از امیر داریم که امیر و مقامات زنده برسانند. تشکر. With the permission of Mr. Richard Bennett, the special reporter on the situation of human rights in Afghanistan and their audience. I, Suhaila Shersay, on behalf of the Afghan Women's Committee in Denmark, welcome you to today's program. I am also grateful to the friends who have organized this program and for giving me the opportunity to talk about the situation of human rights in Afghanistan, especially the situation of Afghan women under the rule of the Taliban. First of all, I want to express my condolences and sympathies to the families of the victims of the explosion in Kabul, which took place at the College Education Center. It was heartbreaking to witness the horrible scenes of the explosion. The victims were girls who could be the future of Afghanistan. Unfortunately, as soon as the Taliban took power in Afghanistan in August 2021, their first action was to attack women and women's freedom, which of course continue to this date. Although during the peace negotiation with the Taliban, it was claimed that the Taliban have changed and will no longer apply those harsh and misogynistic laws in Afghanistan. But the reality turned out to be something else. Today, Taliban have turned Afghanistan into a big prison for more than 15 million women. The right to education, which is one of the basic rights of human beings, has been taken away from women in my country. Girls about the 6th grade are not allowed to go to school. Hijab is imposed on Afghan women. Afghan women must wear a burqa or cover their whole body, including their face, with they leave the
house. Female journalists on television are forced to cover their faces with masks. The religious police of Taliban has ordered that women should not leave the house. Thousands of Afghan women were fired from government and non-government offices and lost their jobs after the Taliban come to power. Women are killed in public, vapid, and humiliated. All these are clear violation of women's rights and ultimately human rights in Afghanistan. The most important thing that we can see in our society today is the protest of Afghan women against the Taliban's restrictions. From the very first day that Taliban came to power and took away women's rights, Afghan women did not sit silent and came to the streets. They said, bread, work, freedom. The people of Afghanistan say that the Taliban have not changed. They keep the same thoughts as they did 20 years ago. However, the people of Afghanistan, especially women, have changed. Afghan women have become aware and are not ready to let a terrorist and misogynistic group impose their view of them. Dear friends, in our opinion, the way to save the people of Afghanistan lies in their own work and struggle. Afghans should unite and protest against the terrorist rulers of Afghanistan. Of course, the support of the international community, especially organizations that support human rights and women's rights, is very fundamental and important for the people of Afghanistan and Afghan women. The democratic world should not allow Afghan girls to be denied the right to education any longer. Afghan people are also human beings and deserve to live with dignity. The Taliban government should not be recognized by the international community in any way. The world should stand by the people of Afghanistan and support the struggle of Afghans to create a democratic society. Thanks. اساسی خبره چی شده؟ وګورئ یوه ټولنه بې هنر او ادبیاتو یوه مړه ټولنه ده. یوه ټولنه بې له ژورنالیزمه، واقعي ژورنالیزم، هغه ژورنالیزم چې د وخت واقعیتونه بیان کړي او اصول او د خلکو غږ دا څرګند کړي. دا اوس نه لرو، پخوا هم نه درلوده. ډېر وخت کېږي چې دغه امکانات موږ نه لرو او اوس مې بیخي نه لرو. موږ د هنر ادبیاتو استازي او د ژورنالیزم استازي دوه خبرې لرو. این دو حرف ما چی است؟ جناب بت، ما یک گروپ ما که هنر ادبیات است کاملا ممنوع شدیم. تئاتر ما، موسیقی ما، سینمای ما و سایر عرصه‌های از هنر کاملا نه تنها که محدود شده که در بعضی موارد اصلا وجود نداره. و بخش دوم ما که بسیار مصروف شده او ژورنالیسم افغانستان است. ژورنالیسم ناحق افغانستان، ژورنالیسم برحق افغانستان بسیار محدود است. از داخل افغانستان ما اطلاعات دقیق بسیار کم داریم و ما ژورنالیستان بسیار مصروف هستیم. چرا هر کس در جیب خود یک رادیو و تلویزیون داره. همین تلفنی را که هر کس داره همین را میگیره، یک تصویر میگیره یا خودش میسازه یا توصیه میکنه که بسازه برای یک کسی، برای یک رادیو تلویزیونی، برای یک مرجع و از او پول در میاره. بنابراین ما سازمان ملل متحد و از اداره حقوق بشر سازمان ملل متحد آرزومند هستیم
که او گیریه هنر و ادبیات ما را هم مساعدت کنه که دیگه هنرمندای ما و ادبیات ما داو نجاری او دلته زموږ ژورنالیستان په بېلابېلو برخو کې دوی د خپلو هیلو او مکلفیتونو د بیان سم امکان ولري دقیق او انساني امکان ولري دغه زموږ هیله ده نورې خبرې که تاسو ته یې وکړو اضافي دي که خپل منځ کې هم کوو اضافي دي دغه ټلویزیونونه تاسو ګورئ هر یو یې ګوري هر څوک د خپلې وسې تر اندازې پورې هلته دروغ اوري قومونه د افغانستان په جنګ اچوي ژبې د افغانستان په جنګ اچوي مذهبونه د افغانستان په جنګ اچوي افغانستان زموږ د ژورنالیستانو هنر ادبیاتو یا د فرهنګیانو په فکر و عقیده یو واحد هېواد ده نه تجزیه کېدونکی هېواد ده او دا ملت هماغسې چې ډېره پخوانۍ تاریخچه لري په آینده او راتلونکي به هم دا ملت ژوندی ستاسو په مرسته حکومت چې نړیوال دا واقعا زموږ سره مرسته وکړي ډېره زیاته مننه کور بوده سلام و درود هموطنان عزیز جناب ریچارد بنت قبل از همه سپاسگزاری تعداد زیاد از نهادهای کار با زنها را که در اروپا هم در خارج و هم در داخل افغانستان مصروف کار هستند به جناب شما میرسانم به مناسبت گزارش عینی مسلکی و واقعی بینانه شما که اخیراً از وضعیت حقوق بشری و وضعیت حقوق زنان افغانستان بیان کرده بودید. دوستان عزیز چی بگم؟ از کجا شروع کنم؟ دردها زیاد و فشار وقتم یخنه ما رو گرفتن، گلوله ما رو گرفتن. میخوایم از این شروع بکنم که من از وضعیت زنای صحبت میگم، از وضعیت انسانایی که خودشان، حقوقشان و زندگیشان به گروگان گرفته شده. میخوایم به آقای ریچارد بنت بگویم که نه تنها طالبان بلکه جامعه جهانی هم حقوق زنای افغانستان به گروگان گرفته. اینا وسیله ابزاری برای بازی‌های سیاسی خود زنای افغانستان قربانی انتخاب کردن. امروز وضعیت میلیون ها زن بیوه که نانآور خانواده‌های خود هستند. میشه تصور بکنه اروپایی‌ها، امریکایی‌ها و باشنده‌های دنیا که در چه وضعیتی هستند؟ کودکای خود میفروشن، ارگان بدن خود میفروشن به خاطر از اینکه آشنایی باطل بکنن. اولاد خود، خانواده خود. سرپرست میلیون ها خانواده معتادین در افغانستان که پیامد جنگ 40 ساله و خصوص حضور قوای خارجی در افغانستان بوده، کشت و زر مواد مخدر بوده. 4 میلیون افغان خانواده از اینا ثقلت زندگیش، تغذیه‌اش به دوش و به شوری زنای افغانستان است. این را میتونید کسب بکنید و این زن بیکار است امروز. زن طالب محدود ساخته و گفته که دیگه اجازه کار نداری. میخوایم بگویم که خصوصیت برخورد حاکمای طالب و وضعیت فعلی زنای افغانستان و اصلا یک نقص حقوق بشر به صورت کتلگی است. اگر در دنیا آدم مثالای را از حقوق نقص حقوق بشر مثالای جداگانه را مثال میزنه و مثال میاره، در افغانستان به صورت کتلوی حقوق زنای افغانستان نقص میشه. حق تحصیل حق ابتدایی انسان است. امروز میلیون ها دختر افغان حق تحصیل نداره. آیا جامعه جهانی بالای حاکمای طالب چرا فشار وارد نمیکنه تا میثاقی را که خودشان امضا کردن، میثاق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی را در افغانستان حاکمای حکومت دیفکتوی طالبان حرمت بگذارن؟ بیکاری را در موردش صحبت کردم. زن افغانستان از زندگی و از اجتماع حذف شده، به صورت کل به سایه تبدیل شده. احساس میشه که وجود داره اما هیچ گونه نقش در زندگی اجتماعی و اقتصادی نداره. آیا مثال برازنده نقص کتلوی حقوق بشر و حقوق زنها در افغانستان نیست؟ زنان افغانستان هیچ گونه دسترسی را
به عدالت ندارند. همه ارگان‌های کنترل که نظارت میکردن بر حقوق تطبیق قانون، خود قانون از بین رفتن، رقمی که جناب سادات صاحب زد، قانونی وجود نداره. بعد اون ارگان‌های نسبی که وجود داشتن برای کنترل برای تطبیق قوانین جاریه، قضات زن به صورت کامل حذف شدن و اهانت بزرگ به بشریت بود وقتی یک طالب خیست و گفت که زنای قاضی در افغانستان دانششان کمتر است، این تحصیل کرده بود که قضات مرد میکنن. این اهانت به بشریت بود، اهانت به نصف نفوس دنیا بود. اینو میکنن. خب برای علاوه امروز قاضی ها، مفتی های طالب با برداشت خود مرکبی که جناب دانشمند بزرگ ما جناب سادات صاحب گفتن، با تصور و استنباط خود از دید اراده خود بر مردم افغانستان تحمیل میکنن و این اراده مرد سالاران است که در اینجا بازم حقوق زنها پامال میشه. خلاصه میکنم طالبا 40 فرمان، بیشترین فرمان در افغانستان علیه زنان صادر کردن. 40 فرمان طالب علیه زناست. فرمانهای ویرانگر که زندگی زنای افغانستان را ویران کردن. فرمانهایی که زندگی زنای افغانستان را به جهنم تبدیل کردن. فرمانهایی که ما را زنده به گور کردن. فعالین حقوق زن از درون افغانستان که امرای ما ارتباط دارن میگن ما زنده به گور شدیم، مثل 14 قرن پیش دورانی که در دوران جهالت عربا دخترای خود زنده به گور میکردن. امروز زنای افغانستان در عصر حاضر در اوج تمدن بشریت زنده به گور میشه و همه جهان میبینن، همه تماشا میکنن و فقط معامله است. ما صحبتمون حرف بسیار صمیمانه و صادقانه است. هیچ چیز طلب ندارم، هیچ چیز برای خود نمیخوایم، بس هیچ کس هم نمیترسم. همه زندگی خود با افتخار برای زنای افغانستان مبارزه کردیم. امروز بلند میگم که جامعه جهانی با طالب معامله میکنن. ما 3 سال قبل وقتی که امریکا کنفرانس شروع کرد، مذاکرات شروع کرد امرای طالب، در یک مظاهره خیابانی بزرگ در هلند گفتیم که قبل از همه مسئله سر معامله حقوق زنای افغانستان است و سر امریکا، سر جامعه جهانی صدا کردیم. ما پیش بینی را کرده بودیم و امروز شاید تعمیل از او هستیم و این تحقق می‌کنه. ما می‌خوایم که این صدای ما را آقای بنت به دنیا برسانه که لطفاً از این معامله بالای نیم کتله مظلوم محروم که در طول تاریخ محروم بوده شما منصرف شوید. شما مورد دیگه معامله را پیدا کنید اگر معامله می‌خواهید با طالب بکنید، نه بالای حقوق زنان افغانستان. امروز صدها 2 دقیقه که اجازه دارم 2 دقیقه دیگه برای ما بتین برای از اینکه من از جانب خود صحبت نمی‌کنم، از جانب یک شمار زیاد از نهادها اگر اجازه باشه 2 دقیقه دیگه. خوب بسیار. امروز تظاهرات و صدای مدنی زنای افغانستان، زنای شیردل و شجاع افغانستان، کسایی که روبروی و چشم با طالب استاد شدن و گفتن که ما حق نان، کار و آزادی رو در وطن داریم، ما از اتباعی کشور هستیم. اونا به زندان کشانده شدن، تحقیر شدن. شما نمی‌فهمید بالای از اونا چی گذشته. اونا برای ما می‌نویسن و ما خبر داریم با اونا بالای از اونا در زندان چی گذشته. زنی که ازدواج اجباری طالبا را یک بار صدایش درس کرد به رسانه‌ها و اعتراض کرد، امروز ما اصلا خبر نداریم. 10 دختری را که در پکتیا به خاطر از اینکه برآمدن به جبهه و گفتن ما می‌خوایم مکتب بریم، در زندان هستن، ما اصلا خبر نداریم. 10 فعال حقوق زن سربنیز شدن، رنبوده شدن، نابود شدن، ما دیگه ازشان خبر نداریم و هیچ کسی، هیچ قانونه، هیچ صدایی در جهان نیست که از اینا واسواسی کنه. چیز آخری که من پیشنهاد دارم اونی که اگر در حمایت صدای مدنی زنای افغانستان جامعه جهانی واقعا فعال شد، زمان عمل رسیده. 1 سال طالب
نقش خود ایفا کرد و امتحان خود داد به دنیا و به مردم افغانستان. اون روایت هایی که میگفتن طالب تغییر کرده دیگه افشا شده. ولی ما میخواهیم که جامعه جهانی دست به عمل بزنه. وقت عمل است. کار به استخوان ما رسیده. چی وقت دیگه میخواهیم به کمک مردم افغانستان برسیم؟ و ما میخواهیم بگوییم که ما کمک گدایی نداریم. چون پرابلم افغانستان، جنگ افغانستان ابعاد خارجی داره از ابعاد داخلیش. یک جنگ نیابتی است. لطفا شما تضمین بکنید ابعاد خارجیش ما افغانا بین خود جور می‌کنیم. یا واقعا که خود میکشه یا وطن خود میسازیم. دلوی او مهربان خدای په نامه ښاغلی ریچارد بن، ښاغلی میر عبدالواحد سادات، ډیرو ګرانو ورونو او خویندو سلامونه او نیکې هیلې. خوشحاله یم چې په دغه پرتمینه غونډه کې د خپلې ټولنې یعنې په اروپا کې د افغانانو د جرګې په استازیتوب له تاسو سره برخه لرم. فکر کوم اصلي موضوع ته به راشو چې وخت کم دی، او هغه د افغانستان اوسني حالت او دا چې زموږ ګران هېواد پر کومه خوا روان دی او زموږ هیلې څه دي. د افغانستان اکثریت خلک په دې خوشحاله دي چې په افغانستان کې نه یوازې د شر او فساد په اصطلاح جمهوریت خپل ځای نویو بدلونونو ته پرېښود چې ورسره جفت جبهه‌يي او پرورانوونکې جګړه هم ودرېده. خو د بده مرغه دا په دې معنا نه ده چې هر څه سم دي او خلک د خوشحالۍ اتڼونه کوي. نه، داسې نه ده. زموږ د خلکو له سترګو اوس هم اوښکې راځي. دننه په هېواد کې حالات ورځ تر بلې ترنګلي کېږي. د طالبانو د فکري ادارې په دا څه د باندې یو کال کې ونشو کولی د خلکو لخوا او نړیوالو لخوا خپل مشروعیت ترلاسه کړي. دا یوه ستونزه ده او دې ستونزې کې پخواني تښتېدلي مفسدین او نړیوال هم ملامت او برخه لري. خلک وږي دي، کار نشته، معاشونه ټولو کارکوونکو ته نه رسیږي، د ښځو سره ځانګړی چلند روان دی او په تېره بیا چې له شپږم ټولګي پورته د ښوونځیو دروازې د نجونو پر مخ تړلې دي. موږ یې د دې هیله لرو، د دې ویره لرو چې تر پایه ونه تړل شي، خو خدای دې نه کړي. نړیوالو له نوې ادارې سره چې د ورسره په دوحه کې خبرې کولې نه یوازې هیڅ ډول مرسته ونه کړه چې د افغانستان د خلکو پیسې هم کنګل کړې. جالبه خو دا ده چې د تښتېدلي وزیر خارجه سفیران تر اوسه په هماغه هېواد کې ځان سفیر بولي او د هماغه هېواد او یا د ملګرو ملتو اداره ورته نه وایي چې وروره ستاسو جمهوریت سقوط کړی، ته نور نو له موږ سره سفیر نه یې. Ja, daar is numainte actiefamilie. I'd like to speak in English since I don't know which language. That's one of the curses and the good things about being international is that you can speak in many languages. But yes, good evening and welcome. Thank you for the arrangers and everyone attending today. Today my primary focus will be on women and women's rights. And I'll try to echo their voice as heard by my sister and our chairperson, Tamina Salek, who was in Afghanistan in February last year, no, actually this year, February this year. And she had a meeting with some of the women activists down there, and most of their points are noted here. It has now been a year since the Taliban took over, and the situation of Afghanistan is exactly as many Afghans feared and anticipated, if not worse. Us living in exile have been battling our PTSD from our personal and transgenerational traumas, while helplessly
watching hard-earned rights perish over days and weeks. While on the surface everything seemed like it was normal and life was going on in Afghanistan, the reality though is much different. Afghanistan as a nation is in deep chaos and crisis. Afghan history, Afghan literature, Afghan music, and especially Afghan women are being erased from the society. Poverty has reached its highest in several decades, forcing Afghans to sell anything of value, be it a TV, a kidney, or a child. Child mortality rates and numbers of children with malnutrition are skyrocketing. At least half of the Afghan population are in critical need of humanitarian aid. Human rights, freedom of speech, freedom of media are almost non-existing phenomena. War crimes, enforced disappearances, and targeted attacks on ethnic groups such as Hazaras and religious minorities such as Shia and Sikhs are a severe issue and a security threat. Attacks on schools and mosques, civilian casualties are on the rise. Kausar Danish Education Center, Mawood Center, Mumtaz Education Center, Abdul Rahim Shahid School, and this week it was Kaj Education Center. These are all educational centers located in Hazara neighborhood. The frequent attacks on markets and mosques are not even included here. It has been 376 days since the world has accepted that girls are not worthy of having access to education in Afghanistan. A few weeks ago, 150,000 Afghans participated in the university entrance exam. They were all male. Not a single female student will be attending a public university this year. And the list goes on. Many of the speakers before me has listed all the restrictions on human and women rights. But I'd also just like to note that sports and gatherings to protest is outlawed. Domestic violence is on the rise. Yet the brave women are pushing back. Only last month, residents of Paktia reopened secondary schools for girls, and yet again the Taliban forcefully shut the doors. The brave young women of Paktia were out on the streets demanding their rights to education. Silencing these voices are a priority for the Taliban. From spraying tear gas, imprisoning them and their families, torturing them mentally and physically, our means are used. We are at a point in history where we will undoubtedly be judged by our actions and the lack of saying. Few will be remembered for being those who stood on the right side of history. The Afghan women in Afghanistan call upon the UN to urge member states to open up possibilities for humanitarian visa for prosecuted women and girls and other marginalized groups. We urge the de facto authorities to respect the civil and political rights of women of Afghanistan and the Afghan constitution which guarantees these rights. And we urge the UN to stand by the Afghan women and their resistance against the tyranny imposed upon them. And what we all can do to help Afghan women, events as these are really a step in the right direction and very important. So thank you for everyone who has joined us today. We need to use the leverage we have as nations, NGOs, and organizations. We urge the UN as well to not recognize the de facto government, not until they form an inclusive government elected by the Afghan people. We must not recognize
Taliban enlists human rights for all ethnicities and religious groups, and especially women's rights, are secured. And we need to echo the voice of those who raise it against this injustice and use any leverage that we have to stop Taliban from silencing those voices. And finally, let's not forget Afghanistan and keep Afghanistan and the Afghan women on the agenda, please. Thank you. زه د خپل لنډ پیغام د ټولنې په نمایندګۍ باندې تاسو ته رسوم. هغه په لنډ ډول داسې دی چې د لمر په شان روښانه ده چې د ګران افغانستان کې د طالبانو د واکمنۍ څخه مې یو څه مواد راخیستي دي چې په لنډ ډول سره تاسو ته داسې ووایم چې دا طالبان چې د هغه وخت څخه راغلي دي دلته ټولو ته معلومه ده، نو نور به ډېر څه صحبت پر کوو چې د ښځو ازادۍ او د بشر حقوق تر پښو لاندې سوي دي، او که څه هم په یوه حساب باندې د جنګسالارانو لنډغرو ریښې د منځه تللي دي او نسبي ارامي راغلې ده، که څه هم وروستیو پېښو دا نسبي ارامي هم د منځه وړې ده، خو بیا هم خلک څه شي غواړي؟ خلک د دغه بشري د دغه ارامۍ تر څنګ ډوډۍ ته ضرورت لري، بشري حقوقو ته ضرورت لري، مطبوعاتو ته ضرورت لري، ازادۍ ته ضرورت لري، او دا ټولو ته جدي اړتیا احساس ده. نو زه د ښاغلي ریچارد توجه دې ټکي ته رااړوم چې لکه څنګه چې تاسو خبر یاست په افغانستان کې اوس د اقتصادي ستونزو له امله خلک نه یوازې د کورونو شیان خرڅوي، بلکې تاسو وینئ چې د وجود ارګانونه لکه پښتورګي او نور سامان د وجود خرڅوي او حتی خپل اولادونو خرڅلاو ته مجبوره شوي دي. دا تاسو ته بهتره معلومه ده او په خپله د یونیسف د ماشومانو اداره هغه وایي چې په افغانستان کې څه د پاسه 10 میلیونه ماشومان د لوږې او فقر سره لاس او ګرېوان دي. نو د عمومي عقیدې د اعلان نه باوجود موږ وینو چې ډېر خلک د پخواني منصوبین که څه د اردو وي که څه په نورو برخو کې کار کړی دي دا ټول په وارو وارو نیول کېږي، شکنجه کېږي او تر مرګ تر سرحده پورې وژل کېږي. نو بالاخره زه په لنډ ډول په پای کې زه په ډنمارک کې د افغانستان د فرهنګ د ټولنې د مشرتابه هیئت په استازیتوب د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا پام یو ځل بیا دې ټکي ته رااړوم چې په افغانستان کې که همدغه حالت دوام ومومي نو بیا له شکه چې بشري ناورین به موجود وي او په عین حال کې به زموږ ملک د افغانستان د نړیوال تروریزم اساسي مرکز وګرځي. نو ځکه پر دې ټینګار کوم چې یو ځل بیا چې د ملګرو ملتونو اړوند مسؤلو څانګو څخه جدي هیله کوم چې ژر تر ژره افغانستان د روان کړکېچ او بشري ناورین د مخنیوي په لاره کې چټک ګامونه واخلي. دا لنډ پیغام و، زما ستاسو توجه څخه مننه. ډېره مننه دروند محقق صاحب. جناب زیارمل صاحب از آلن تشریف آوردن به نمایندگی از حزب آبادی افغانستان صحبت میکنند. مهربانی جناب زیارمل صاحب. درنو دوستانو زمانې چې یو سلامونه ومه تر ټولو لومړی په اروپا کې د افغانانو د حقوق پوهانو د ټولنې څخه مننه کوم چې د خپل فراخان یا ټول بلنې او اعلامو په طرز کې د افغانستان د ټولو سیاسي اجتماعي او مدني ټولنو نه په افغانستان کې د قانون او قانونیت تحکیم په خاطر بلنه کړې وه. بناءً د افغانستان د آبادۍ ګوند هم چې یو د هغې جملې څخه دی وپتایله چې په ننني کنفرانس او یا غونډه کې چې دې ټولنې په نوښت او ابتکار باندې د ریچارد بنټ په ګډون جوړه شوې ده
شرکت بکنیم. دوستان نهایت عزیز و گرامی، من به نمایندگی از حزب آبادی افغانستان که یک نهاد سیاسی به خاطر تحقق دموکراسی در افغانستان، به خاطر تحکیم حاکمیت قانون در افغانستان، به خاطر تأمین عدالت اجتماعی و به خاطر تأمین حقوق زیر فشار قرار گرفت و تمام نهادهای سیاسی، اجتماعی و مدنی در افغانستان ممنوع قرار داده شد. آنچه که از همه چیز امروز باعث نگرانی مردمان آگاه واقعی بین دلسوز جهان در قبال اوضاع افغانستان گردد عبارت از نقصی صریح اعتراف شده و اشکال حقوق بشر به ویژه زنان افغانستان که توسط امارت اسلامی تحمیل می‌گردد. فشار اصلی و عمده جهانی به این امر متکی شود که طالبان مانند هر دولت دیگر متحد با رعایت قوانین جهان شمول امروزی حقوق بشر به ویژه حقوق زنان و تمکین در برابر ضرورت‌های عاجل نجات مردم افغانستان از وضع برآورده بدین لحاظ یک بار دیگر توجه شما را به خاطر تامین آزادی‌های سیاسی و مدنی مردم افغانستان جلب می‌کنم. امیدوار هستم که شما در زمینه با مردم افغانستان کمک کننده واقع شد. و قلباً از شما سپاسگزار هستم. وقت بیشتر دوستان را نمیگیرم، همه مسائل در اختیار شما قرار در پالوی نامه‌ای که از جانب شورای زنان حالان که بخش از همایش اروپایی زنان افغانستان که در رأسشان دکتر سبرزمنده قرار دارد هم به انگلیسی ترجمه شده و خدمت شما تقدیم. تشکر از توجه. متشکر از جناب زیارمل صاحب و همچنان از حزب آبادی که نماینده خود از آلان روان کردند. بر اساس سناریو ساعت 3 بجه به خود آقای بنت قید شده بوده. اینال خوب است که از خود آقای بنت پرسان کنیم که دوستای دیگر بعد از صحبت آقای بنت زمینه صحبت فراهم شود. نه چون دوستا صحبت کردن، فقط با یک کلمه میخواستم و زود بکر گپ نمیزنم. اینا باید بفهمند که اونجا اینا باید میهمان باید بفهمند که همین جمع شدن افغانا در اینجا نمایندگی از این میکنه که ملت ما در یک حالتی وحشی سیاسی زندگی میکنه. 36 میلیون باشنده افغانستان اگر 3-4 میلیونش رو بکشیم 30 میلیون افغانستان که در اونجا نه تنها از لحاظ اقتصادی در زندان هستند بلکه از لحاظ روانی در زندان هستند. یک مسئله که ما همیشه در مطبوعات گفتیم، حاکمیتی که به کمک سازمان‌های بین المللی به نام طالب در افغانستان مسلط شد 36 میلیون افغان در هر جایی که است او را توهین میکنه به خاطر از اینکه به خواهر ما، به مادر ما، به دختر ما، به شریک زندگی ما حق تعیین سرنوشت اجتماعی نمیده و اونا سرش حاکمیت میکنه. این توهین بشری است. اینا نماینده سازمان حقوق بشر هستند. ما گله داریم و این حق ماست که در خانه ما حاکمیت سیاسی خود تأمین نکنه. تشکر از شما که زمینه این مسائل